Welcome back to the series on Jesus' sermon on the mountain. سلام به این مجموعه‌مون که درباره موعظه بالای کوه توسط عیسی مسیح هست خوش اومدید. Remember the last video? ویدیو قبلیمون رو به یاد داشته باشین. We saw that he'd just given this speech to his disciples. به یاد بیارید که توی اون ویدیو در مورد سخنرانی عیسی به شاگرداش به رسولاش صحبت کردیم. And he'd said to them, I'm going to come along. I'm not coming along to break the law or to take parts of it away. و اگر یادتون باشه تو اون ویدیو با هم خونده بودیم که عیسی به رسولاش گفتش که من نیومدم که شریعت رو از بین ببرم یا اون رو عوضش کنم. He's talking about the law of Moses that the Jews lived by as their religion. و با گفتن این حرف داشته در مورد اون قوانین و شریعت موسی حرف میزده که یهودی ها با اون قوانین زندگی میکردن. He says, I haven't come to break that or to do it any damage. پس عیسی توی اون قسمت گفتش که من نیومدم که اون شریعت رو زیر پا بذارم یا تغییرش بدم. I've come to show you what it actually means. بلکه اومدم تا معنای حقیقی اون شریعت رو بهتون یاد بدم. I've come to show you it's not just looking and trying to obey lots of little commands. اومدم که بهتون نشون بدم که اون شریعت اینطور نبوده که فقط بهش نگاه کنین و خیلی قوانین ریز داخلش رو ازش اطاعت کنین و اونها رو انجام بدید. It's about how knowing God's teaching and commands should change your heart and make you a completely better person. بلکه اون شریعت برای این به شما داده شده بود که به شماها یاد بده خدا از شماها چی میخواد و چه فرامینی به شما داده و با گفتن این شریعت به شما اون شریعت شما رو تغییر بده و به انسان بهتری تبدیل کنه. And he then goes on to explain and give a few examples of this. بعد از اون عیسی مسیح ادامه میده و چند تا مثال از همین شریعت رو براشون میگه و معانیش رو براشون توضیح میده. He gives examples of how people have been thinking about the law and God's teaching wrong. بهشون چند تا مثال توضیح میده و بهشون نشون میده که چجوری مردم اشتباه فکر میکردن در مورد شریعت خدا و طرز فکرشون نسبت به اون قوانین اشتباه و غلط بوده. And he's going to show them how to raise the bar to do even better. و بهشون نشون میده که باید افکارشون رو به یه درجه بالاتر برسونن و بهتر از اون قبل باشن. And he gives them 6 different examples. 6 تا مثال مختلف هم از این قسمت براشون میگه. And we're going to look at the first 3 in this video and the second 3 in next week's video. که 3 موردش رو امروز توی این ویدیو با هم میخونیم و 3 مورد بعدی رو در ویدیوی هفته آینده. And what he does in all of these examples is the same thing. توی تمام این مثال ها یک چیزی رو داره بهشون نشون میده. He says to them, you've heard it said, and then gives the teaching or the saying. تو همه این تعالیم این کار رو میکنه. بهشون میگه که شنیده اید که و اون تعلیم رو در ادامه براشون تعریف میکنه. And then he says, but I say to you, and he gives them truer, higher, better teaching. و در ادامه بهشون میگه که ولی من به شما میگم که و بعد اون تعلیمی که مقام و مرتبه بالاتر و بهتری داره رو بهشون توضیح میده. And when he does the thing of saying, you have heard it said, and then gives one of the sayings, و جاهایی که میگه که شنیده اید که میگن و بعد اون قانون رو براشون تعریف میکنه. sometimes he quotes specifically from the law of Moses. بعضی وقتا بعد از اون عبارت شنیده اید که میگن دقیقاً میاد از شریعت و قوانین موسی یک جمله‌ای رو نقل میکنه بعدش. And sometimes he quotes things not from the law of Moses, but from things which were said at the time by the religious leaders. و بعضی وقتا قوانین و شریعت موسی رو نقل نمیکنه بلکه چیزهایی رو که رهبران مذهبی اون موقع میگفتن رو در موردش میگه. But in each situation he raises people's minds. تو هر کدوم از این موارد هم داره افکار مردم رو به یک درجه بالاتری انتقال میده. When he quotes one of God's direct commands and says, you have heard it said that. وقتی در مورد یکی از فرامین مستقیم خدا به مردم صحبت میکنه و میگه که شنیده اید که گفته شده این فرمان. He wants to teach them that it's not just about obeying the command, it's about understanding the command and what it means for how we should act. در ادامه بهشون یاد میده که وقتی یک فرمانی به شما داده میشه فقط اطاعت کردن اون فرمان نیست بلکه باید درکش کنید که اون فرمان به شماها چی میگه و اون رو تو زندگی عملی کنید.
And when he quotes one of the religious leaders' sayings of the day, و هر وقتی هم که در مورد حرف‌ها و گفته‌های رهبرای مذهبی اون موقع یه چیزی رو نقل می‌کرده و بهشون گفته، he's showing how they've got it wrong, and he'll show them what the true law of God, what kind of behavior it brings. بهشون در ادامه میگفته که گفته‌های اونها و تعالیم اونها اشتباه هستش و بهشون نشون میداده که فرامین و شریعت واقعی خدا چی هستش. So let's look at the first three. بیایم پس سه مورد اول رو با هم تو این ویدیو بررسی کنیم. And the first one starts in verse 21. که اولین موردش در متی باب 5 آیه صفحه 1257 هستش. آیه 21. شنیده‌ای که به پیشینیان گفته شده قتل مکن و هر که قتل کند سزاوار محاکمه خواهد بود. Okay, so he says quite right, you heard it was said, do not murder. خب بهشون میگه که شنیده‌ایم که بهتون میگه قتل نکنید. And that was true. We shouldn't murder people. That's one of the 10 commands from God. که این هم حقیقت داره. نباید کسی رو به قتل برسونیم و بکشیم. این یکی از اون 10 فرمانی بوده که خدا از طریق موسی بهشون داده بود. And he also quotes this part afterwards which says anyone who murders someone will be liable for judgment. و در ادامه هم میگه که هر کسی که قتل میکنه سزاوار محاکمه هستش. Which was true. God hadn't said that specifically, but of course that was part of the law, that if you murdered someone, you would be put on trial. که خب حقیقت هم داشت. البته جزئی از اون شریعت نبود، ولی خدا گفته بودش که اگر کسی قتل کنه یک محاکمه‌ای هم براش وجود داره و اون هم مجازات میشه. The problem was, people might be able to say, I haven't murdered someone. مشکل اینجاست که ممکن مردم بگن که خب من قتل نمی کنم، قتل نکردم و کسی رو نمی کشم. But they might have done lots of other bad things which hurt people or were against people. ولی تو زندگی احتمالش هست که ممکنه که بخوان کارهای بد خیلی زیادی رو انجام بدن که اون کارهای بدشون به انسانهای زیادی آسیب بزنه. But they could say, well, I haven't murdered them, so I'm good. و میتونن بر خودشون خیلی راحت بگن که خب من که قتل نکردم پس آدم خوبی هستم. And Jesus wants to show them that the law of God isn't something just to try and almost do the minimum acceptable standard. و عیسی داره اینجا بهشون نشون میده که انجام شریعت خدا و اطاعت از اون فقط عمل کردن یه سری استانداردهای حداقل استانداردها نیست. So look at verse 22. خب حالا یه 22 رو با هم نگاه میکنیم. اما من به شما میگویم هر که بر برادر خود خشم گیرد سزاوار محاکمه است و هر که به برادر خود راغا گوید سزاوار محاکمه در حضور شوراست و هر که به برادر خود احمق گوید سزاوار آتش جهنم بود. So he says, look, I'll tell you how it really is. خب الان در ادامه بهشون میگه که خب من بهتون میگم معنای حقیقیش چی و باید چیکار کنیم. He says, if you are angry with your brother, then you'll be subject to judgment. بهشون میگه که حتی اگر از دست برادر یا خواهرتون عصبانی هم بشین، خشمگین هم بشین، سزاوار محاکمه هستین. And if you say to your brother, this thing, it's in the Greek, Hebrew, it's raka. و کلمه‌ای که اینجا به کار برده کلمه عبری هستش به اسم راغا. Which was an insult. که یک دشنام هستش. You'll have to answer to the Sanhedrin or the Jewish High Court. و بهشون میگه که اگر چنین کلمه‌ای رو به برادرتون یا کسی بگین باز هم سزاوار این هستین که به شورا برین و محاکمه بشید. And he says, if you say to someone, you foolish person, then you'll be in danger of Gehenna. و در ادامه بهشون میگه حتی اگر به کسی بگید احمق باز هم سزاوار آتش جهنمی. In other words, death. خب به عبارت دیگه این جهنم داره به مرگ اشاره میکنه. Now what does Jesus mean here? خب اینجا منظور عیسی چیه؟ He doesn't mean that if someone called someone a fool, they would have to go to the most high court in the Jewish land. عیسی منظورش این نبوده که اگه یه نفر یه شخصی رو احمق خطاب کنه میبرنش به محکمه و باید دادگاهی بشه. He's trying to show how seriously he takes those things. بلکه داره فقط نشون میده که چقدر جدی گرفته این مسائل رو و از دید اون چقدر این مسائل همه جدی هستن. And how much of a danger it is to do those things, to call someone a fool. و چقدر خطرناک هستش که بخوای حتی یه شخصی رو احمق خطاب کنی. The whole point is, Jesus says, don't just think,
I haven't murdered someone, I'm good. پس عیسی داره با گفتن اینها بهشون نشون میده که فقط نگین که من قتل نکردم پس انسان خوبی هستم. That's the worst thing you can do to someone pretty much is murder them. قتل کردن بدترین کاریه که میتونی انجام بدی. Jesus says, take that command and make it more higher, more ideal. Don't even want to do any harm to anyone. و بعد در ادامه میگه که این فرامین رو به بهترین نحو احسنش انجام بدین. کاری نکنید که هیچ ضرر و هیچ بدی در حق دیگران بکنید. Because when someone murders someone, it always starts off in the heart before the act is committed. چون هر وقتی که یه نفر یک قتلی میکنه، قبل از اینکه این عمل رو انجام بده، از قلب اون شخص این افکار نشأت میگیره. And Jesus says, well, stop it before it ever even gets to that point. پس عیسی داره بهش میگه که قبل از اینکه اصلا به اون مرحله برسی که بخوای کسی رو بکشی، اصلا اون مراحل قبلش رو، اون افکار قبلش رو هم جلوش رو بگیر. If you can stop yourself being angry at your brother, you'll certainly stop yourself from calling them raka. اگر بتونی جلوی خشم خودت نسبت به یک کسی رو بگیری، مطمئناً در ادامه میتونی جلوی این رو هم بگیری که برادرت رو راقا خطاب کنی و بهش راقا بگی. If you can stop yourself from calling them raka, you will certainly never call them you fool or kill them. اگر جلوی راقا گفتن به کسی رو بگیری، مطمئناً در مرحله بعد هیچ شخصی رو احمق هم خطاب نمی‌کنی. He says go for the highest possible standard. پس داره بهشون میگه که در حد ممکن به بالاترین استانداردها خودتون رو نزدیک کنید. And he wants us to see that he sees being angry with someone as just as bad as killing them. پس از ما میخواد که درک کنیم که از دید عیسی اهانت کردن به شخصی و خشمگین شدن به نسبت به کسی هم در حد قتل کردن بد هستش. We should see it as just as bad. We shouldn't want to. We should get rid of it. پس انقدر باید این چیزهایی که اینجا گفته رو بد بدونیم که حتی نخوایم اصلا بهش نزدیک بشیم و بهش فکر کنیم. And this should affect our behavior. که اینها انجام این کار رو رفتار ما تأثیر میذاره. Look at verses 23 and 24. آیات 23 و 24 رو میخونیم. پس اگر هنگام تقدیم هدیه‌ات بر مذبح به یاد آوردی که برادرت از تو چیزی به دل دارد، هدیه‌ات را بر مذبح واگذار و نخست برو و با برادر خود آشتی کن و سپس بیا و هدیه‌ات را تقدیم نما. So he says, look, imagine you're bringing a gift to the temple. خب بهشون میگه تصور کنید که یه هدیه‌ای رو میارید به معبد خدا. And you remember that your brother is angry with you. و بعد یادتون میاد که یه برادری از شما عصبانی و ناراحته. God would rather you go and sort things out with them first than bring him a sacrifice. خدا ترجیح میده که شما اول بری و رابطت رو با برادرت درست کنی، بعد بیای و برای خدا قربونی بدی. Because if our brother or sister is angry with us, then they've started down that bad road. چون اگر برادر یا خواهرمون نسبت به ما عصبانی باشن، همین باعث میشه که اونها به یک مسیر اشتباه برن. And if we've caused someone to be angry with us, we should try and get it sorted, get it all put right. اگر ما باعث بشیم که کاری بکنیم که برادر یا خواهرمون از دست ما عصبانی بشن، باید تمام تلاشمون رو بکنیم که این مشکل رو حل کنیم. Not put them in a position when they could start to sin. و اونها رو توی موقعیتی قرار ندیم که باعث بشه اونها به گناه کردن برسن. And so Jesus says it's not just about trying not to sin ourselves. پس عیسی داره بهمون میگه که فقط اینطور نیستش که جلوی گناه کردن خودمون رو بگیریم. We've got to make sure we don't do anything ourselves which make others sin. و میگه که باید حواسمون باشه که کاری نکنیم که باعث گناه کردن یه شخص دیگه باشه. He gives another example of it in verses 25 and 26. توی آیات 25 و 26 هم یه مثال دیگه بهشون میگه. با شاکی خود که تو را به محکمه میبرد تا هنوز با وی در راه هستی صلح کن. مبادا تو را به قاضی سپارد و قاضی تو را تحویل نگهبان دهد و به زندان افتی. آمین به تو میگویم که تا قران آخر را نپردازی از زندان به در نخواهی آمد. So it's like a little parable this is. این آیاتی که خوندیم مثل یه مثل کوتاه میمونه. He says, imagine you owe someone money. بهشون میگه که تصور کنید که به کسی پولی بدهکار هستی. And they're taking you to court. و اون شخص تو رو به دادگاه میبره.
settle the matter with them before you get to court. قبل از اینکه اصلا پات به دادگاه برسه کاری کن که اون مشکل رو حل کنی. Because if you get to the court, he might send you to the judge. چون اگر پات به دادگاه برسه تو رو به دست قاضی میسپره And he might send you to prison. و قاضی هم تو رو میندازه زندان. And you'll still have to pay the debt. و با وجود این که تو زندان هستی قرضت رو هم باید بپردازی. But you'll have also been in prison. و با وجود این تو زندون هم هستی. How much better is it to sort him out before you even get to the court? حالا تصور کن که چقدر بهتره که قبل از اینکه اصلا پات به دادگاه برسه بخوای اون قرض رو بپردازی. Now that seems quite obvious. خب این چیزی که داریم که کاملا مشهود و قابل درکه. And Jesus is using it to illustrate the point about anger. اینجا عیسی داره از این مثال استفاده میکنه تا نکته‌ای رو در مورد خشم نشون بده. He's saying all bad things to do with murder or hurting someone will start off with anger in your heart. داره به اینا بهشون میگه که تمامی چیزهای بد که به قتل و چیزهای بد دیگه ختم میشه از همون خشم شروع میشه. So stop it right there. پس بهشون میگه از همون اول جلوی خودتون رو بگیرین، حتی خشمگینم نشین. Don't let it get any further. اجازه ندین که بیشتر پیش برید. Stop your anger with other people and you doing bad things. خشم خودتون نسبت به دیگران رو متوقف کنین و کار بد نسبت به دیگران انجام ندید. And even try and help it so it never happens in others either. و همینطور کمک کنید که برای دیگران هم چنین اتفاقی به وجود نیاد. You see how that teaching is so much more powerful than don't kill someone. حالا متوجه میشیم که چقدر این تعلیمی که عیسی داره میده مهمتر هستش نسبت به اون جمله و شریعتی که تو عهد عتیق بهشون داده بود که فقط میگفت قتل نکن. This doesn't mean the original command is not good. این حرف به این معنی نیستش که اون شریعت اصلی خوب نبود. But Jesus is saying, oh, look, come on, let's do things not just the bare minimum, let's do everything we can to do good. بلکه به این معناست که عیسی فقط داره بهشون میگه که فقط خودتون رو در انجام یه سری چیزهای پایه‌ای محدود نکنید، بلکه تمام تلاشتون رو بکنید که بهتر بشین و حتی چیزهای کوچکتر که به بدی ختم میشه رو هم انجام ندید. Now let's go to the next example. حالا بریم به مثال بعدی و مثال دوم رو با هم بخونیم. Verse 27. آیه 27. شنیده اید که گفته شده زنا مکن. So, again, in the 10 commandments in the law, it said, do not commit adultery. توی اون 10 فرمانی که خدا توسط موسی داده بود، یکی از اون فرامین هم همین بود که میگفت زنا مکن. But someone could look at the command as just that. خب یه آدم ها میتونستن این شریعت و فرامین رو همونطوری که گفته شده فقط برداشت کنن و فقط همون کارها رو انجام بدن. So imagine a husband who has never committed adultery against his wife. تصور کنید یک شوهری رو که هیچ وقت زنا نکرده و به همسرش به زنش خیانتی نکرده. But he is always looking at other women in a bad way. ولی همیشه تو زندگیش به زنهای مختلف نگاه بد داره. He's flirting with them, he is acting in a very bad way. چشم بد، نگاه بد داره نسبت به دیگران و افکار بدی نسبت به اونها. No, he hasn't actually physically committed adultery. خب واقعا اون عمل زنا رو هیچ وقت از نظر فیزیکی تو زندگی انجام نداده این مرد. But do we think what he's doing is any good? ولی آیا فکر میکنین این کارهایی که تو زندگی داره انجام میده و این نگاه بدی که داره خوبه؟ Do we think his wife won't be upset if she sees him doing these bad things? فکر میکنید زن این مرد اگر ببینه که این مرد چه کارهای انجام میده و چه نگاهی به خانمهای دیگه داره ناراحت نمیشه؟ And Jesus illustrates this. عیسی هم دقیقاً همین نکته رو براشون اینجا نشون میده. Verse 28. آیه 28 رو میخونیم. اما من به شما میگویم هر که با شهوت بزنی بنگرد همون دم در دل خود با او زنا کرده است. So he says, look, if you look badly and lustfully at another woman, it's like you have committed adultery in your heart. پس عیسی داره بهشون میگه که اگر نگاه بدی به یک زنی داشته باشین و با شهوت به یک زنی نگاه میکنین، دقیقاً مثل این میمونه که انگار تو قلبت همون زنا رو انجام دادی. And of course that's where all real physical adultery starts, in the heart. و اون عمل زنا هم در حقیقت همینجوری شروع میشه، از همون حسی که در قلب داری شروع میشه. Someone sees someone who isn't their wife who is very attractive. همیشه همینطوری شروع میشه که یه نفر یک خانمی رو میبینه که خیلی
جذاب هستش They look at her in a bad way, و با یه نگاه بدی بهش نگاه میکنه، start thinking about her, get tempted, بهش فکر میکنه، کم کم وسوسه میشه، then maybe go and talk and make a move, بعد میره خب یه قدم جلوتر میره باهاش صحبت میکنه and then end up finally committing adultery. و در نهایت هم به زنا ختم میشه. If you stop it right at the heart, at the start, that will never happen, the physical adultery. اگر از همون مرحله اول، یعنی همون افکاری که تو قلبت داری، بخوای جلوی خودتو بگیری، هیچ وقت اون عمل زنا ختم نمیشه. So again, it's Jesus saying, don't just think of that command like the bare minimum you can do. پس عیسی باز هم داره میگه که این فرامین رو فقط اینطور نگاه نکنید که بگید در همون حد فقط اجراش کنید، فقط به اون استانداردهای خیلی پایین بسنده نکنید. Think of the best you can do. فکر کنید ببینید که چه کارهای بهتری میتونید انجام بدید. And again, it's that same principle. که باز هم همین قانون و اصل اینجا هم وجود داره. And he shows how seriously he takes it in verses 29 to 30. تو آیات 29 و 30 هم بهشون نشون میده که چقدر این قضیه جدی هستش. پس اگر چشم راستت تو را میلغزاند، آن را به در آر و دور افکن. زیرا تو را بهتر آن است که عضوی از اعضایت نابود گردد تا آنکه تمام بدنت به دوزخ افکنده شود. و اگر دست راستت تو را میلغزاند، آن را قطع کن و دور افکن، زیرا تو را بهتر است که عضوی از اعضایت نابود گردد تا آنکه تمام بدنت به دوزخ افکنده شود. So Jesus says if your eye or your arm is making you sin, cut it out, cut it off, throw it away. پس عیسی داره اینجا میگه که اگر چشمت تو رو به گناه وامی داره یا اگر دستت تو رو به گناه میکشونه، چشمت از جا در بیاد، دستتو قطعش کن. He doesn't mean he wants us to literally do that. عیسی منظورش این نبوده که واقعا این کارو بکنیم و چشممون رو دراریم و دستمون رو بخوایم ببریم. He's saying that's how much we should care about not wanting to do bad. فقط منظورش این بوده که باید در همین حد اهمیت بدیم که نخوایم هیچ کار بدی انجام بدیم. We should be so bad, so desperate not to look at a woman or a man in the wrong way. هیچ وقت نباید به هیچ مرد یا زنی به نگاه بدی داشته باشیم. That we would rather cut our eye out than look at them in a bad way. انقدر این هدف در وجودمون پررنگ باشه که حتی راضی باشیم چشممون رو از جا در بیاریم ولی نگاه بد نداشته باشیم. He wants us to hate sin and to try and stop it right at the source in our hearts. عیسی از ما میخواد که از گناه متنفر باشیم و اصلا اون منبع گناه و وسوسه که تو قلبمون هست رو نابودش کنیم. And again, he keeps giving the same sort of example. و هی در ادامه باز همین مدل مثال ها رو داره براشون تکرار میکنه و بهشون مثال های مشابه میگه. Now verse 31. حالا یه 31 رو میخونیم. همچنین گفته شده که هر که زن خود را طلاق دهد باید به او طلاق نامه‌ای بدهد. Now in Jewish law at this time, a man could divorce his wife. خب توی قوانین یهودیت مردها میتونستن زنهاشون رو طلاق بدن. And it said if you want to divorce her, you must give her a certificate of divorce. و میگه خب توی اون قوانین یهودیت اومده بود که اگر کسی میخواست زنش رو طلاق بده میبایست بهش طلاق نامه بده. Now in the original law, there was only one situation where someone could divorce their wife. در قوانین اصلی که در قدیم بهشون داده شده بود فقط یک موقعیت خاص بود که یک مرد میتونه زنش رو طلاق بده و بهش طلاق نامه بده. So under Jewish law, people would get engaged before marriage. توی قوانین یهودیت مردم قبل از اینکه بخوان ازدواج کنن نامزد میکردن. Now, even when they were engaged, they were considered husband and wife and had to be faithful. و حتی توی قوانین اونها حتی در دوره نامزدی هم مثل زن و شوهر همه اینها رو به چشم زن و شوهری میدیدن و میبایست در طول همون دوره نامزدی هم به همدیگه وفادار باشن. The marriage wasn't completed and firmed up until they finally got married and consummated the marriage sexually. خب ازدواجشون هنوز رسمی نشده بود در طول دوره نامزدی و زمانی رسمی میشد که ازدواج بکنن و به صورت واقعی ثبت بشه و رابطه زناشویی میتونستن بعدش داشته باشن. But even before that time, they were considered as man and wife. ولی حتی با وجود هم این
قبل از ازدواج، یعنی توی اون دوره نامزدی هم باز مثل یک زن و شوهر همه میدونستن اینها رو. So in that time period, if a man found his wife was not a virgin or maybe was not faithful. خب اگر توی این دوره نامزدی تحت قوانین یهودیت اگر مرد متوجه میشد که نامزدش زنش باکره نبوده و باکره نیست، he could put her away before they got fully married. میتونست در طول اون دوره نامزدی قبل از اینکه ازدواج رسمی بشه میتونست اون زن رو از خودش جدا کنه و ازش جدا بشه. But in Jesus' time, anyone could put their wife away for any reason, even after that marriage. ولی در دوره‌ای که عیسی زندگی میکرد هر کسی میتونست زنش رو طلاق بده، حتی بعد از ازدواج، و به هر دلیلی میتونستن این کارو بکنن. This wasn't what God commanded. این اون چیزی نبودش که خدا بهشون فرمان داده بود. And so first of all, Jesus takes them back to the original command. پس اول از همه عیسی میاد اونها رو برمیگردونه به اون قانون اصلی که بهشون داده شده. Verse 32. آیه 32. اما من به شما میگویم هر که زن خود را جز به علت بی‌عفتی طلاق دهد باعث زناکار شدن او میگردد و هر که زن طلاق داده شده را به زنی بگیرد زنا میکند. So he says, look, if you do this, if you get married to them and then divorce them for whatever reason, پس بهشون میگه که شما این کار رو بکنید و به هر دلیلی زنتون رو طلاق بدید، you're married to that person. و شما با اون شخص متأهل هستین، ازدواج کردین با اون شخص. And you've put them in a position where if they go to someone else now, they'll be committing adultery. و با طلاق دادنش اون شخص رو توی موقعیتی قرار میدین که اگر بخواد با کسی دیگه ازدواج کنه در حقیقت این زنا به حساب میاد. So he shows them in this situation how they've taken the original command of God and twisted it to allow them to do lots of things God didn't want. پس با این کار بهشون نشون میده که اون قانون اصلی که خدا بهشون داده بود رو چجوری عوضش کرده بودن و کاری کرده بودن که بخوان کارهای انجام بدن که خدا نمیخواد. And again, he's trying to teach the people that they'd often taken commands of God and made them much easier, changed them so they could do a lot more behavior, which was bad. پس با گفتن اینها داره بهشون نشون میده که مردم معمولا این کار رو اغلب میکردن، قانون رو تغییر میدادن به یه چیز آسونتر یا تبدیلش میکردن که براشون اطاعت اون قانون آسونتر بشه. And he says, I tell you, all this stuff you're doing is wrong. Go back to God's original command. عیسی بهشون میگه تمام این کارهایی که میکنید غلطه، برگردید به همون قانون اصلی که اول از همه بهتون داده شده. And the funny thing is, later in the Gospels, he takes it even further. خب حالا جالب اینجاست که جلوتر تو اناجیل عیسی حتی یه قدم پیشتر میره و این تعلیم رو ادامه میده. He says, how about don't even give her divorcement in that bill of divorcement in that one situation. در ادامه تو جلوتر تو اناجیل عیسی میگه که اصلا حتی طلاق هم ندید، حتی توی این یک مورد خاص، یعنی در صورت زنا هم طلاق ندید همسرتون رو. How about being merciful instead? و بهشون میگه که چرا که نه بخوان اصلا به جاش رحیم باشین و ببخشینش And forgive him. و ببخشین طرف رو و اشتباهش رو. So you see, whenever Jesus is teaching, he's always moving behavior to the best it can be. پس میبینیم هر وقت که عیسی داره یک تعلیمی به مردم میده میخواد کاری کنه که رفتارهاشون رو چندین مرحله بالاتر ببرن و بهترش کنن. He says, don't just say, I haven't murdered someone. بهشون میگه که فقط نگین که من قتل نمی کنم. Try and get to the point where you don't even let anger live in your heart. بلکه تلاش کنید که حتی اجازه ندین خشم تو قلبتون جایی داشته باشه. Don't just say, I haven't committed adultery. فقط نگین که من زنا نمی کنم. Get to the point when you wouldn't even want to look at someone in the wrong way. بلکه به جایی برسین که حتی نخواین به یک زنی یا به یک مردی نگاه بدی داشته باشید. Don't take God's command and twist it to allow you to do more and more things that you want. قوانین خدا رو تغییر ندین تا با اون قوانین تغییر پیدا کرده بتونین کارهای بیشتری و گناهان بیشتری انجام بدید. Take God's commands seriously. بلکه قوانین خدا رو جدی بگیرید. Now, we'll look at the next three next week. 3 مورد بعدی رو توی ویدئوی هفته آینده با هم میخونیم.
But let's just think of the principles for our discipleship. ولی بیایم فعلا اصولی که اینجا وجود داره رو برای خودمون درس بگیریم و ببینیم چه اصولی تو زندگی خودمون میتونیم ازش استفاده کنیم. Let's think specifics first of all, low level detail. بیاین اول در مورد چیزهای خاصی که در موردش تو این قسمت اومده صحبت کنیم. Disciples should not be getting angry with each other. یک شاگرد، یک ایماندار نباید از نسبت به بقیه خشمگین بشه. They should not be speaking to each other badly. ایمانداران نباید با همدیگه با روش بدی صحبت کنن و خشمگین بشن. They should not be rude to each other. نباید به همدیگه بی احترامی کنن. They should not be gossiping about the others badly. نباید پشت سر دیگران غیبت کنن. And if they know they've upset someone, they should try and solve it straight away. و اگر میدونن کسی رو ناراحت کردن باید بلافاصله برن و اول اون مشکل رو حل کنن. That's how seriously we should act towards each other. در این حد جدی هستش این مسائل و در این حد باید جدی باشیم و رفتارمون نسبت به دیگران باید خوب باشه. And Jesus says if you're not, you might as well be murdering people. عیسی بهمون میگه که اگر این کارها رو نمی‌کنید دقیقاً مثل کسی هستین که قتل میکنه. In Jesus' eyes, being bad to people, to brothers and sisters, being rude to them, is just as bad as killing someone. از دید عیسی بدرفتاری کردن با دیگران، خشمگین شدن و توهین کردن به دیگران دقیقاً به بدی قتل کردنه. If we're a man or a woman, اگر ما یه مرد هستیم یا زن هستیم، we shouldn't be looking at members of the opposite sex in a bad, lustful way. نباید به کسی که همجنس خودمون نیست به نگاه شهوت آمیزی داشته باشیم. Even if we're not married, we shouldn't be doing this. حتی اگر متأهل نیستیم هم و مجرد هستیم هم باز نباید این کارو بکنیم. We shouldn't be making bad comments and things about other people like that. نباید حرفای بد در مورد انسان‌های دیگه بزنیم. And if we are married, we only have eyes for our husband or wife. اگر هم متأهل هستیم فقط باید چشممون رو همسر خودمون باشه. We don't even want to look anywhere near anyone else for bad purposes. اصلا نباید دلمون بخواد به کس دیگه‌ای نگاه بدی داشته باشیم. But overall, we try for the best. در کل باید تلاش کنیم که خودمون رو به بهترین موقعیت و بهترین لول برسونیم. We don't just say, well, I'll try and follow a few of God's commands and do an okay job. نباید فقط اینطور باشه که به خودمون بگیم خب فقط یه سری از فرامین خدا رو انجام میدم و تلاش میکنم کارهای خوب انجام بدم. We try and get rid of sin in every part of our life. بلکه باید تلاش کنیم تا به طور کامل از شر گناه تو زندگیمون خلاص بشیم. We love Jesus and God that much. We want to do everything for them. انقدر باید عیسی و خدا رو دوست داشته باشیم که حاضر باشیم هر کاری براشون بکنیم. And we keep going, trying to get better and better. و انقدر باید تلاش کنیم و توی این مسیر پیش بریم که هی بهتر و بهتر بشیم. Not to try and earn our salvation. نه اینکه تلاش کنیم با کار خوب کردن نجاتمون رو به دست بیاریم. But because we love God and Jesus that much, we want to do our very best for them. بلکه انقدری عاشق عیسی و خدا باشیم که تمام تلاشمون رو بکنیم که بهترین کار رو برای اونها انجام بدیم. Thank you very much. ممنونیم که به این ویدیو گوش کردید.